اگه دنبال ساخت یه شیرینی‌خوری خاص و متفاوتی که از همون نگاه اول دل هر کسی رو میبره، جای درستی اومدی. با من بیا تا با فرمول تضمینی تکنیک گره و آموزش ساخت ورق طلای مایع یه اثر هنری رزینی 2 طبقه بسازیم. سلام دوستای خوبم. تو این آموزش قدم به قدم نه تنها تکنیک گره رو به ساده ترین شکل یاد میگیری، بلکه ترکیب رنگ حرفه‌ای با وزن دقیق رنگ‌ها برای یه بافت تضمینی، فرمدهی خاص و لبه‌های طلایی براق قرار کارت رو به سطح جدیدی برسونه. تا آخر این ویدیو با من همراه باش، چون هم میتونی یه اثر فوق‌العاده برای خودت بسازی، هم برای کلی مشتری جدید. آماده‌ای؟ بریم سراغش. محاسبه دقیق میزان رزین و هاردنر مورد نیاز. برای شروع باید دقیق بدونیم برای ساخت 2 طبقه چه مقدار رزین و هاردنر نیاز داریم. من از 2 قالب سیلیکونی استفاده کردم. برای قالب اول با قطر 20 سانتی متر و ضخامت 4 میلیمتر نیاز به 88 گرم رزین و 44 گرم هاردنر دارم و برای قالب دوم با قطر 30 سانتی متر و ضخامت 4 میلیمتر نیاز به 200 گرم رزین و 100 گرم هاردنر دارم. پس در مجموع 288 گرم رزین و 144 گرم هاردنر رو وزن میکنم و خوب هم میزنم تا کاملا یک دست و شفاف بشه و رگه های ترکیب از بین بره. تقسیم بندی رزین و آماده سازی رنگ ها. اگه آموزش بافت مرجانی رو دیدی، حتما یادت هست که مهمه نسبت رنگ ها به رزین رو بدونیم. اگه نه، پیشنهاد میکنم حتما ببینی، چون کلی نکته داره. در تکنیک گره قرار 2 نوع رنگ داشته باشیم. دور قالب رزین ترکیب با پودر صدفی، وسط قالب رزین بیرنگ یا ترکیب با رنگ جوهری. برای اینکه یه حلقه رنگ دور قالب داشته باشیم، میتونیم از همون قطر قالب به عنوان راهنما استفاده کنیم. بافت ما پشت قالب ایجاد میشه و حلقه رنگی که میریزیم پشت قالب کاملا مشخصه و من بر حسب سلیقه همیشه دوست دارم این حلقه باریک‌تر باشه، پس اینطور عمل میکنم. قالب 20 سانت 15 گرم رزین صدفی و قالب 30 سانت 25 گرم رزین صدفی، مجموعش 40 گرم رزین صدفی. حالا این 40 گرم رزین رو توی یه لیوان جدا میریزم و بهش رنگ پودری اضافه میکنم. برای تکنیک گره درصد رنگ متعادل مناسبه، اما تا درصد رنگ سنگین هم میتونیم رنگ پودری رو بیشتر بریزیم. برای درصد رنگ متعادل یعنی 2% میشه 40 ضرب در 2 تقسیم بر 100. حدود 8 گرم رنگ پودری صدفی رو اضافه میکنم. من از پودر صدفی آبی استفاده کردم و برای اینکه رنگم کمی تیره تر بشه و به آبی نفتی که رنگ جوهریم هست نزدیک تر بشه، مقدار کمی رنگ جوهری دودی بهش اضافه کردم که این کار اختیاریه. تو میتونی بر حسب سلیقه خودت هر چقدر میخواد رنگ ها رو کم و زیاد کنی. هدف من برای اینکه اینقدر دقیق برات میگم اینه که یه مسیر تست شده داشته باشی که کارت برای شروع راحت تر باشه و با لذت بیشتری این مسیر یادگیری رو طی کنی. حالا این ترکیب رو خوب هم میزنم و برای دقت بیشتر 15 گرمش رو جدا میکنم. برای قالب کوچکتر و 25 گرم برای قالب بزرگتر میمونه. آماده سازی رزین جوهری. رزین باقی موندمون همون رزین بیرنگه که میخوایم برای مرکز قالب ها استفاده کنیم، اما من بهش رنگ جوهری پای رزین اضافه میکنم و خوب هم میزنم که این کارم باز اختیاریه. وزن رنگ جوهری هم در بافتمون بی تاثیره. مقداری به رزین اضافه میکنم که به رنگ دلخواهم برسم. من 117 گرم از این ترکیب رو جدا میکنم، چون میخوام همراه با 15 گرم صدفی بشه همون 132 گرم اولیه، یعنی مجموعه 88 گرم رزین و 44 گرم هاردنر مورد نیاز قالب 20 سانت و برای قالب 30 سانت هم 275 گرم باقی میمونه که با 25 گرم صدفی میشه 300 گرم اولیه. اجرای تکنیک گره. حالا میریم سراغ اجرا. همینطور که گفتم بافت ما پشت قالب ایجاد میشه، پس با حوصله و دقت با رزین در ترکیب با پودری صدفی یه حلقه دور تا دور قالب 30 سانت میریزم و رزین در ترکیب با جوهری رو از نزدیکی پودری خالی میکنم تا راحت تر به دیوارهای قالب بخوره و رنگ پودری رو به مرکز قالب بکشه. و برای قالب 20 سانت همین فرایند رو تکرار میکنم. صدفی دور، جوهری وسط. اگه دوست داری وسط
قسمت کارت بدرخشه میتونی از انواع اکریلیک یا ورق طلا استفاده کنی و فندک گیری رو به صورت حلزونی چند بار با فاصله چند دقیقه تکرار میکنم تا رگه های بافت روی سطح مشخص بشن. این رگه ها به ما نشون میدن بافت مورد نظرمون پشت قالب هم ایجاد شده و اجازه میدم رزین به تایم فرم دهی برسه. فرم دهی برای فرم دهی به رزین نیازه که بسته به نوع رزینت، دمای کارگاهت و ضخامت کاری که اجرا کردی چک کنی کارت رو تا به یه تایم ایدئال برسی. هرچه رزین غلیظ‌تر، دما بالاتر یا ضخامت رزین اجرایی بیشتر باشه، زمان رسیدن به این مرحله کوتاه‌تره که رزین لواشکی و از قالب جدا میشه، اما در این حال رد انگشت روش باقی نمیمونه و میتونی در ظرف مورد نظرت قرار بدی تا بعد خشک شدن فرم اون ظرف رو حفظ کنه. من اینجا از یه شیرینی خوری کریستال دوتایی برای فرم دهی استفاده کردم، اما تو میتونی از هر ظرفی استفاده کنی. برای اینکه لبه های رزین چیندار بشه نیاز به ظرفی با سطح صاف داری که ظرف فرم دهیت باید قطرش کمتر از قطر قالب باشه. حتی اگه این فرم ظرف در دسترست نبود میتونی از تیله یا هر وسیله با فرم دایره یا نیم دایره استفاده کنی و با فاصله دور تا دور لبه کار بچینی. اگه حس کردی ته جابجایی رد انگشتت مونده، با یه فندکگیری ملایم میتونی اون رو از بین ببری و شفافیت رو برگردونی. نصب دسته ها بعد از خشک شدن کامل رزین وقت سوراخ کردن مرکز هر ظرف برای نصب دسته شیرینی خوریه. ابزارهایی که میتونی استفاده کنی دریل، فرز مینیاتوری یا حتی یه پیچ‌گوشتی داغه. وسط دو تا طبقه ظرفمون رو سوراخ میکنم و پیچ رو پشت طبقه اول قرار میدم و دسته ها رو به ترتیب روش مثل تصویر میبندم. اما قرار نیست اینجا تموم بشه، میخوایم با هم ورق طلای مایع بسازیم. ساخت ورق طلای مایع. حالا نوبت اون مرحله جذاب آخره که کار رو لوکس و خاص میکنه. رنگ کردن لبه ها با ورق طلای مایع. میتونی از ترکیب رنگ های پودری فلزی و حتی پودری صدفی با وارنیش رنگ های براق و درخشان برای رنگ کردن لبه های ظرفت بسازی که من اینجا از پودر فلز طلایی استفاده میکنم با وارنیش که میتونه پای تینر یا پای آب باشه. با نسبت برابر با هم ترکیبشون میکنم و چون از وارنیش پای تینر استفاده کردم و یکم غلیظ بود، چند قطره الکل برای روانتر شدن رنگ و پخش بهتر با قلمو به ترکیبم اضافه کردم. بعد با یه قلمو لبه هر دو ظرف رو با دقت رنگ میکنم. حالا تفاوت وارنیش پای آب و پای تینر چیه؟ وارنیش پای آب بر پایه آب ساخته شده، بوی خیلی کمی داره یا اصلا بو نداره و مناسب برای فضاهای بسته است. وارنیش پای تینر حلالش تینره و بوی تند و قوی داره، باید توی فضای باز یا با تهویه خوب استفاده بشه. وارنیش پای آب سریعتر خشک میشه، معمولا در عرض 30 دقیقه تا 1 ساعت سطح خشک میشه. وارنیش پای تینر دیرتر خشک میشه، ممکنه چند ساعت تا 1 روز کامل طول بکشه. وارنیش پای آب معمولا نیمه براق یا ماته. بعضی برندها ممکنه کاملا شفاف بمونن ولی بعضی ها ممکنه کمی کدر بشن. وارنیش پای تینر خیلی براق و شفاف تره و بعد خشک شدن یه حالت لعابی و مقاوم تر داره. وارنیش پای آب برای کارهای دکوری، تابلو سازی یا سطح هایی که تماس زیادی با آب یا استحکاک ندارن مناسبه. وارنیش پای تینر مقاومت بیشتری داره، ضد آبتر و مقاومتر در برابر سایش و ضربه است. وارنیش پای آب به راحتی با آب و صابون تمیز میشه، اما وارنیش پای تینر باید با تینر یا حلال های مخصوص پاک بشه. حالا کدوم برای این کار بهتره؟ وارنیش پای تینر، چون رنگ طلای براق‌تری میده، چسبندگی بیشتری به رزین داره و مقاومت بالاتری در برابر ضربه و خراش داره. اگه آموزش برات مفید بود حتما نظرتو برام بنویس و هر سوال و اشکالی که توی کار با رزین داری رو بهم بگو تا راهنماییت کنم. تو قسمت بعد میریم سراغ ساخت یه ظرف رزینی با تکنیک بافت انجیری، جایی که با اندازه‌گیری دقیق رنگ‌ها و یه فرمول ساده بهت یاد میدم چطور هر بار بافت انجیری رو بدون خطا کاملا تضمینی در بیاری. پس اگه دوست داری رنگ‌ها رو کنترل شده و حرفه‌ای ترکیب کنی و نتیجت مثل کارهای گالری یا شیک و خاص باشه، حتما منتظر ویدیو بعدی باش. تو ویدیو بعد میبینمت.